یکی از محصولاتی که تو قسمت فروشگاه گروه مهندسی مهراسپن عرضه میشه کنترل سطح‌های روغنه. کنترل سطح‌های روغن توی صنایع کاربردهای زیادی دارن، اما ما توی کمپرسورهای اسکرو هم از اینها استفاده میکنیم. قبلا مدل OLC-D1 رو که تولید شرکت بیتزر هست رو معرفی کرده بودیم. ببینید این کنترل سطح هستش، یک عدسی داره، یک منشور داره، جای ساید گلس میاد نصب میشه، این جای ساید گلس نصب میشه از این قسمت و از این طرف شما میتونید OLC رو نصب بکنید. مدل دیگه ای هستش که همین شرکت دوباره کریوان تولید میکنه. کریوان برای کمپرسورهای رفکوم اسکرو، توی رفکوم ها از این مدل INT 276 LN استفاده میشه، تو اسکروی بیتزر OLC D1. روش تو مدار آوردنش، جفتشون 5 تا رنگ سیم دارن. آبی 0 هستش، رنگ خاکستری رنگ کامان مدارفرمانمون هست. خب پس رنگ خاکستری رنگ کامان مدارفرمان هست. یه رنگ قهوه‌ای اینجا داریم، رنگ قهوه‌ای سیم فاز ورودی هستش، فاز ورودی هست. بعدی سیم صورتی هست که سیم خطاست، اینو میتونید به یه خطا وصل کنید، حالا یه لامپ سیگنال میتونه باشه. یه سیم نارنجی میمونه که کانتکت باز مدارفرمانتون، از این میتونید توی مدارفرمان استفاده کنید. حالا چند تا نکته توی این کنترل سطح ها، ما یه چراغ LED داریم پشتشون. حالا بنا به این که چه شرکتی ساخته این چراغ LED ثابته. زمانی که ما سطح روغنمون مناسب باشه و انعکاس نوری که ارسال میشه از اپتو الکتریکال و بازگشتش اپتو الکتریکال متوجه بشه که سیال وجود داره نه گاز، اون موقع این چراغ LED همیشه خاموش است. زمانی که این چراغ LED به صورت ممتد روشن میشه، اون موقع ما لول میسینگ داریم، سطح روغن از سطح چشمی پایین تر رفته. بعد از این ما یه مواردی هم داریم که چشمک زده میشه. زمانی که خطای داخلی باشه، ولتاژ ورودی پایین باشه یا خطا وجود داشته باشه، این چراغ چشمک میزنه. ببینید یه چیز دیگه هم در نظر بگیرید برای اینکه خطای این به وجود نیاد که روغن داره بازی میکنه سطحش و مدام کنترل سطح خطا بده، یه زمان تأخیری داره، با زمان تأخیر این خطا ارسال میشه. پس نصب این قطعه رو صحبت کردیم. قطعه هستش که بسیار کاربردی هستش و کمک کننده است. توی کمپرسورهای پیستونی هم مدلی مشابه این کنترل سطح وجود داره، اما روش کارکرد متفاوته. راجع به اون هم صحبت خواهیم کرد. در صورتی که قطعات کمپرسورهای اسکرو رو نیاز داشته باشید، میتونید با کارشناسان فروش گروه مهندسی مهراسپن تماس بگیرید. تمام.